موهایی که مهاجر شدیم آمدیم در اروپا، آمریکا، کانادا، ام. و ایده جوانایی که آقا پسرایی که میرن ایران افغانستان ازدواج میکنن، یا ای که با فامیل آمدن این کسایی و ام. بعدا با خانمای خود مشکل برمیخورن، در دادگاه های اروپایی طلاق میگیرن و بچه دارن یا ندارن، و مجدد ای آقایون که مثلا علل خصوص خانما که ازدواج میکنن دنبال نکاح حلال میگرده. آیا از لحاظ اسلامی او طلاق در دادگاه اروپایی شده اونا درسته که مجدد میکنه کسی دیگه نکاح کنه یا نه؟ اون یک اشکال داره برادر من. باید اینا طلاق بگیرن از طلاق شرعی باید بگیرن. خب طلاق شرعی آسانه، شوهر راضی بشه شوهر طلاق بدهد. خب یک کسی را وکیل بگیرن که فورا طلاق میده، او کدام مشکلی نداره، خرجم نداره. در دادگاه ها وقتی که طلاق میگیرن او خرج داره، زحمت داره، رفت و آمد داره. این اما خب این طلاق شرعی که خیلی راحته دیگه، در 4 نفر شاهد باشه، ولی او در مقابلشان طلاق 2 نفر شاهد باشه، طلاق جاری بشه، خلاص دیگه. منظور سوال ما بود که اکثریت خانم‌ها یک هنگ در آقایون میزنه که آقایون چیز خشین است و توسط سوسیال طلاق میگیرند در دادگاه اروپایی، و مجدد خانم‌ها بعد آره از چند سالی اون طلاق اعتبار شرعی نداره. اگر میخواد طلاق پس این واقعی نکاح شرعی مجدد بگیرن باید کنه، او باید از راه شرعی طلاق بگیرن. خب اگر نکاح مجدد قد آقای دیگه کنه حرام است، درسته؟ نه زن شوهردار نکاح بکنه او نکاحش باطله. خب گناه. در حالی که نکاح طلاقش اسلامی نبوده. آره طلاقش اون زن شوهرداره و او اگر جای دیگر نکاح میکنه، دیگر منظور اینه که او نکاح جدید باطله، باید فوراً جدا بشون و دیگر اون مردم برای این زن برای همیشه حرامه. اگر دیگر طلاق هم گرفت دیگر بعد نمیتونه با او مرد ازدواج بکنه. ما متوجه چندین هستی؟ پدیده رو دیم آره اینطوری دیگه اینا هست که اشتباه کردن.